سلام بر همه عزیزان. امیدوارم که تا سرحد امکان حال همگیتون خوب باشه. عزیزان، چندی پیش من اگه یادتون باشه گفتم که رفتم دانمارک پیش یکی از فالوورای عزیزم و این خانم ناز پی اچ دی دار مامانی اونجا ما رو در شهر و دیار خودش میگردوند و من و ایشون رفتیم در مرکز شهر خرید کنیم و موقعی که میخواستیم خرید کنیم هی داشتیم دنبال یه مغازه مخصوصی میگشتیم که نمیدونم ترشی چی بخریم و ایشون گفتش که پروین بیا بریم از این مغازه خرید کنیم که پرچم شیر خورشید رو زده و مسلماً اینا با رژیم جمهوری اسلامی نیستن. با این فکر و این هدف که به قول معروف یک فکر صحیح و درستی از طرف خودمون بود، رفتیم تو مغازه و خرید کردیم. من به ایشون گفتم که یه ذره متاسفانه چقدر اوضاع بد شده، نه؟ چقدر آدم اعتمادش از همه سلب شده. چه معلوم که طرف با نقشه و فیلم و فیگور و با عقل خوب کاسبیش این پرچم رو زده اونجا که مردم رو برای خرید جذب کنه، یا مثلا فرض کنید شاه پرستار رو یا سلطنت طلبا رو جلب کنه. که به قول معروف اگر آدم واقعا بدونه که از طرف جمهوری اسلامی نیستن، آدم یه حس حال خوبی بهش دست میده. ولی این عدم اعتماد به همه چیز و به اطرافیان و به زندگی اینا چه روز و روزگار ما رو خراب میکنه. در یکی از ویدیوام هم گفته بودم که من یه زمانی 20 سال پیش با یک خانواده خاص ناخواسته یه شام و ناهاری میخوردم و بعدها فهمیدم که از این و اون شنیدم که اینا از کسایی هستن که در عین اینکه 6 متر ناخن دارن و نمیدونم لباس و حجاب باز میپوشن و اینها چیز هستن، بچه های عزیزای ماها رو تو آلمان میرن لو میدن و اینا رو به بدبختی و ضلالت میکشن. دوستی تلفن کرده میگه پروین تو رو خدا اسم و آدرس اینا رو به من بده. واقعا آدم نمیدونه چی کار کنه، چون الان اون دوستی که برگشته به من گفته پروین این خانومه اینجوریه، اینه که ناخونش بلنده، میره لو میده، میره این کار میکنه، یه ذره که میشینی یه گوشه میشینی و فکر میکنی یه هراسی به دلت میاد. نکنه اشتباه فکر کنم، نکنه اشتباه انجام بدم یه چیزی رو، چون امکان داره این دوست بی نظر نباشه، چون من این دوستم که زیاد نمیشناسم، نه؟ همه دوستی همونم که سطحیه، با همدیگه شام و نهاری میخوریم و همدیگر هم زیاد نمیشناسیم، سال تا سال هم همدیگر رو نمیبینیم، ولی خب هلو نه، سلام سلام. و بعد وقتی که یک کسی میگه میشه پروین اسم و آدرس اون خانم رو بدی، اون خانواده رو بدی، واقعا تو کار خودم موندم. دیروز 1 ساعت داشتم به این فکر میکردم که اگر ما نسبت به هم یک ذره به قول معروف اولا اعتماد نتونیم بکنیم، چه بدبختیه. اعتمادی هم که میخوایم بکنیم همش با شرط و شرایط و چیز باشه، با دلهوره باشه، اینم یه بدبختی. و از همه بدتر این که اون در کلیپ قبلی من گفتم در فردای روز آزادی آقا من به کی میتونم اعتماد بکنم و اینکه یهو من خطا نکنم. یه کسی یه چیزی رو اشتباه گفته این خانواده بدن، بعد منم خیلی جالبه، نه؟ منم اشاعش بدم، اونم اشاعش بده، ولی در واقع شاید ما اشتباه کردیم، اصلا درست نبوده، نه؟ چون نمیتونیم که درست و صحیح و غلط و باطلش رو از یک جایی در بیاریم. فقط از اون اینو میشنوی، از این اینو میشنوی، نمیتونی از کسی نمیتونی چیزهایی بشنوی که ثابت کنه واقعا کی بده، کی ظالمه، کی خوبه. فکرمو مشغول کرده. چقدر باید حساس باشیم، چقدر باید مراقب باشیم، چقدر باید هوشیار باشیم که تو دام و تله حرف هیچ کسی نیفتیم، هیچ کس رو بی خودی تهمت نزنیم. بعدش هم یه سری چیزا رو
از این بشنویم به این بگیم، از این بشنویم به اون بگیم، خیلی ناجوره. و جالب اینجاست که بعضی وقتا میگن مثلا میخوای یه چیزی تو تمام شهر بپیچه برو به زنت بگو. نه، اینجوری نباشه که ما به قول معروف خواسته ناخواسته یه عده‌ای رو که شاید آدمای بدی نیستن بی آبرو کنیم. خیلی خیلی باید حواسمون رو جمع بکنیم، نه؟ چون نتیجه خوبی نخواهد داشت اگر کسی رو بیگناه بهش انگی بزنیم یا بخوایم حتی بعضی وقتا میبینید بخوایم که یه کسی رو واقعا به قصد عمد به درد و بلایی بندازیم، چون مثلا میگم فلان روز مثلا پولمو خورده، فلان روز مثلا با هم رستوران باز کرده بودیم رستوران نگرفت، یا اینکه اینجور یا اینکه اونجور. نه، یه ذره باید آگاه بود، نه؟ و حتما هم اینو دیدید و تجربه کردید که من خودم دائما تجربه میکنم. مثلا میگم فلانی اومده بود خونمون، خیلی خانم مهربونیه، بعد یکی از دوستام یا کس دیگه میشه عکسشو بدی؟ همیشه میگم نه، چون عکس اینو بده، عکس اونو بده، بذار ببینم که کیه. من همیشه میگم تو جالبه، من دارم با تو 30 سال دوستی میکنم، من از تو هیچی نمیدونم، بعد تو میخواید عکس تمام دوستای منو ببینی. شاید اصلا این خانمی که میگه عکسشو بفرست اصلا راضی نیست که تو عکسشو ببینی و اصلا هم راضی نیست که من عکسشو به کس دیگه ای نشون بدم. یعنی در عینی که بعضی وقتا واقعا میگم یه بی‌عقل بازیایی دارم، سر جاشم یه مقداری سفت و استوار وای میسم و عکس کسی رو به کسی نمیدم و به قول معروف یه چیزایی رو تعریف نمیکنم. موضوع اینجاست که خیلی جالبه. گاهی وقتی که یه کسی رو نمیشناسه، امکان داره آدم بگه آره یه دوستی دارم مثلا چه میدونم تو آمریکاست، 3 تا ملق میزنه. تو نه دوستمو میدونی، نه آمریکا رو میشناسی، نه آمریکا رفتی، نه خواهی رفت. یه چیزی که اصلاً به درد هیچ کسی نمیخوره شاید آدم بتونه اینجوری روبسته بگه. ولی اینکه عکس اونو بده ببینم، اسم اینو بده ببینم، یا اینکه معرفیشون کن ببینم کیه، من هراس برمیداره منو. برای اینکه شاید من اشتباه کردم، شاید دوست من که به من اینو گفته اشتباه کرده. اون وقت من خودآگاهانه دارم در حق یک کسی که شاید هیچ گناهی نکرده یک نامردی رو روا میدارم که واقعا روا نیست، نه؟ حواسمون لطفاً به اینجور مسائل ریز و درشتم باشه عزیزان. این در واقع نمیدونم یک نصیحت مادرانه بود، خواهرانه بود، یا یک چیزی که فکر و مغزم رو یک مقداری مشغول کرده بود. به قول معروف خلاصه و کوتاه خواستم این مطلب رو با عزیزانی مثل شما مطرح کنم و خیلی دوستتون می‌دارم و میبوسمتون.